وقتی ایران تو اون بازی دراماتیک به جام جهانی 98 صعود کرد من 14 سالم بود. غروبش با بچه‌های کوچه تصمیم گرفتیم حالا که شهر شلوغ شده یه عشق و حال بکر و جدید رو تجربه کنیم. 4 نفر بودیم. هر کی یه پیشنهادی داد که طبق معمول پیشنهاد پشتوانه عقلی و شهروندی نداشتند. وسط بحث بودیم که یهو غلامرضا گفت بریم پیتزا. قشنگ یادمه ما چند ثانیه مکس کردیم و بعد در یک تصمیم مشترک و نگفته خودمون رو به نشنیدن زدیم. چرا؟ چون در ناخودآگاه همه ما کلمه پیتزا میرفت و خالی از هر تصویر و تصوری برمیگشت. برای شخص من در اون لحظه واژه پیتزا یک واژه خارجی و باکلاس بود که ازش هیچ تصوری نداشتم، مثل دیفرانسیل یا مثلا آستون مارتین. ما چند تا نوجوان بودیم که پایین شهر بودیم و بعدها فهمیدیم سال 76 کل شهر 3-4 تا پیتزا فروشی داشته که عموماً سمت بالا شهر بوده. غلامرضا دوباره تکرار کرد آقا بریم پیتزا، حساب با من. جمله دومش باعث شد ماجرا فرق کنه. فیلم شروع شده بود. خلاصه پیتزا با 3 رأی موافق تصویب شد. رأی مخالف رو سعید داد و لازمه بگم که رأی سعید خوردن جگر و قلوه در مغازه دایش بود که این پیشنهاد سالهای سال توسط ما وتو شده بود و باز به سرنوشتی مشابه دچار شد. مشکل اساسی تر این بود که ما نمیدونستیم باید کجا بریم واسه پیتزا خوردن. من گفتم بریم سمت بازار، اونجا حتما هست، میپرسیم پیدا میکنیم. طبق معمول حمید رفت که پیکان مدل 51 پدرش رو کش بره و بیاره. پیکانی که دست حمید 16 ساله تقریبا به آهن پاره تبدیل شده بود. بزرگترین خوششانسی حمید این بود که برخلاف ما تک پسر خانواده بود و پدرش همیشه باهاش مهربون بود. 10 دقیقه بعد صدای نخراشیده یه ضبط پیکان پیچید تو محله با کاست مدرن تاکینگی که اولین و آخرین کاست اون ماشین بود. چون وجه اشتراک پدرهای کل اون محله این بود که همه طی یک قانون نانوشته تو ماشیناشون رادیو گوش میدادن. همین الانش پدر من تو ماشینش فقط رادیو گوش میده. سوار شدیم و همین طبق معمول هیچ تفاوتی بین خیابونای شهر با پیست فرمولیگه که اندونزی نمیدید. انگار تو ذهنش یه گرند پری برگزار میکنن و ما هر دفعه از خواهش مؤدبانه تا التماس و نهایتاً فحش و تهدید رو امتحان میکردیم تا کمی آرومتر رانندگی کنه. رسیدیم بازار. چون بین بچه‌ها فقط من بودم که غیر از کتاب درسی چند تا روزنامه و مجله هم خونده بودم، واسه پرسیدن آدرس‌ها و گفتگوها منو میفرستادن جلو. پیاده شدم رفتم توی مغازه. بعد از سلام و خسته نباشید یهو گفتم آقا ما باربری داریم، آدرس یه پیتزا فروشی رو دادن، این طرفو پیتزا فروشی کجاست؟ پیرمرد گفت دوتا چراغ رد کن، بعد از 4 راه شهناز بپرس پیتزا 2000 نشونت میدن. رسیدیم جلوی پیتزا فروشی و با نوجوانی شرمگین و صادقانه زل زدیم توی مغازه. پر بود از آدمای خوش لباس و اتو کشیده، پر بود از پسر دخترایی که شکل و شمایلشون ابداً شبیه ما نبود. حمید آروم گفت آقا بریم جگرکی دایی من. من بهت زده گفتم موافقم. غلامرضا گفت آقا اونا هم مثل ما آدمن، ما هم پول میدیم، اونا هم پول میدن. سعید که ساکت ترین آدم جمع بود سرش انداخته بود پایین و با یه تیک سنگ بازی میکرد. گفتم سعید نظر تو چیه؟ سعید گفت من خیلی دلم میخواد امتحان کنم ولی دلم شور میزنه، سوالم خوب نیست. تو ویترین مغازه بغلی نگاهی به سر و شکل خودمون انداختیم. یه جوری انگار توی دلم خالی شد. چشام آروم بستم و سکوت کردم. غلامرضا که درشت‌ترین عضو جمع بود با صدای محکم گفت میریم داخل هر چه پیش آید. خواستم به خودم و بچه ها روحیه بدم، گفتم میریم تو، هر اتفاقی هم بیفته ما رو این طرف هیچ کی نمیشناسه. و نمیدونستم قرار تراژدی درون ما اتفاق بیفته و نمیدونستم کلن تو زندگی بیرون از ما هیچ چیزی تکونم نخواهد خورد، ولی مدام یه چیزهایی در ما عوض خواهد شد. اولین نفر من داخل پیتزا فروشی شدم. سرمو انداخته بودم پایین که یه جفت کفش جلو پاهم دیدم. سرمو بالا آوردم دیدم گارسون میانسال جلوم وایساده. با یه خنده مرموز گفت بفرمایید. با صداقت بچگانه‌ای تو چشاش نگاه کردم و گفتم
اومدیم پیتزا بخوریم. گارسون پرسید چه پیتزایی میخورید؟ این سخت‌ترین سوالی بود که تا 14 سالگی باهاش مواجه شده بودم. حتی از سوالات المپیادهای بین مدارسم پیچیده تر و گنگ‌تر بود. مثل یک کامپیوتر تو ذهنم انواع جواب‌ها رو در کسری از ثانیه مرور کردم ولی جوابی نرسیدم. درست لحظه یاچمز شدم بودم که سعید یوه از پشت سرم به گارسون گفت پیشنهاد شما چیه؟ گارسون که اسم خارجی گفت و سعید گفت همون رو بیارید واسمون. نگاه وسترن گونهی به سعید انداختم و غرق غرور شدم از اینکه رفیقمه. ما دقیقا مثل یک جوخه آمریکایی بودیم که وسط ویتنام گیر کرده بودیم و سعید مثل آرنولد اومد و ما رو نجات داد. نشستیم. شخصا سنگینی 30-40 جفت چشم رو کاملا با تمام وجودم حس می کردم. طوری که با 30 و چند کیلو وزن عرق پیشونیم لحظه ای قطع نمی شد. همه عصبی بودیم و دلیلش رو نمی دونستیم. البته بعدها دلیلش هم فهمیدیم. انگار وسط شهر خودمون غریب‌ترین انسان‌های جهان بودیم. انگار هیچ زبان مشترکی کشف نشده بود که بتونیم توسطش با آدم‌های داخل اون مغازه پیتزا فروشی ارتباط بگیریم. پیتزاها که اومد نگاه کردیم فقط. غلامرضا به من چشمک زد و گفت: چجوری هست؟ گفتم: نوشابه بخورید شما، من یه دقیقه زیر چشمی نگاه کنم یاد می‌گیرم. میز روبرو رو زیر نظر گرفتم و فوری گرفتم مطلبو. تک تک پیتزاها رو سس زدم و جدا کردم. بچه هام انگار عمدن سریتر میخوردن تا زودتر تموم بشه اون لحظات. من هیچی نخوردم. حس میکردم سالها سیرم. حس میکردم تا چند روز آینده هم میلی به غذا نخواهم داشت. این اولین مواجهه من با جهان خارج از محله بود و قطعا تلخترینش بود. چیزی خرد شده بود تو ذهن و درونم. اومدیم بیرون. غلام رضا سیگار روشن کرد. حمید تا خونه آروم رانندگی کرد و تا خونه صدای مدرن تاکینگ از ماشین نیومد. سعید از پشت شیشه به بارون نگاه می کرد و ساکت بود. من در تمام طول مسیر به این فکر می کردم که کاش اون روز استرالیا ما رو برده بود.